امشب در 24 هشدار اسرائیل درباره استفاده از گزینه نظامی در صورت شکست مذاکرات ایران آمریکا. אנחנו מסכימים שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני. זה יכול להיעשות בהסכם. نتانیاهو گفته فقط توافقی قابل قبوله که در اون تأسیسات هسته ایران تحت نظارت آمریکا نابود بشه. روسیه میگه در درگیری احتمالی آمریکا با ایران مداخله نمیکنه. تاکید مسکو بر اینکه موظف به حمایت نظامی از تهران نیست. و ظهور گروه نیابتی جدید جمهوری اسلامی در سوریه. گروه اولی الباس به نیوزویک گفته علیه آمریکا، اسرائیل و ترکیه ایستاده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. کارولین لوی سخنگوی کاخ سفید دقایق پیش با رد اظهارات مقامات جمهوری اسلامی گفته مذاکرات شنبه میان ایران و آمریکا مستقیم خواهد بود. ساعتی پیش هم مایک والتز مشاور امنیت ملی کاخ سفید گفته توافق با ایران باید این کشور رو از تولید سلاح هسته‌ای و موشک‌های بالستیک به طور کامل منع کنه. همزمان بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هشدار داده اگر مذاکرات برای متوقف کردن برنامه هسته‌ای ایران شکست بخوره یا ایران تعلل کنه، گزینه نظامی روی میزه. ما بر سر این موضوع توافق داریم که ایران نباید سلاح هسته‌ای داشته باشد. این هدف میتواند از طریق یک توافق حاصل شود، اما فقط در صورتی که آن توافق به سبک لیبی باشد. یعنی ما وارد عمل شویم، تأسیسات را منفجر کنیم، تمام تجهیزات را از میان برداریم تحت نظارت و اجرای آمریکا. این گزینه خوبی است. اگر چنین توافقی نباشد و آنها فقط مذاکرات را به تأخیر بیاندازند، آن وقت گزینه دوم، گزینه نظامی خواهد بود. همه این را میدانند. ما در این باره مفصل گفتگو کردیم. در همین حال وزیر خارجه ایران در یادداشتی در واشنگتن پست نوشته تهران آماده مذاکرات غیر مستقیم با واشنگتن برای حل بحران موجوده. به گفته عباس عراقچی بعید ترامپ آمریکا رو در جنگ فاجعه بار درگیر کنه. او سیاست گفتگو رو یک راهبرد بلند مدت خونده و گفته ایران هیچگاه تسلیم فشار یا تهدید نمیشه. در همین حال در کنگره آمریکا جان هوون سناتور جمهوری‌خواه به همکارم آرش علایی گفته حملات اخیر ایالات متحده به حوثی‌ها بخشی از پیام واضح آمریکا به ایران بوده که عدم مذاکره پیامدهای جدی داره. به نظر من آنها باید انتخاب کنند. یا وارد مذاکرات می‌شوند و به توافقی می‌رسند که بر اساس آن سلاح هسته‌ای نخواهند داشت، یا همانطور که رئیس جمهور ترامپ گفته با پیامدهای بسیار جدی روبرو خواهند شد و این پیامدها از همین حال آغاز شده‌اند. حملاتی که آمریکا علیه حوثی‌ها انجام می‌دهد فقط برای متوقف کردن حملات حوثی‌ها به کشتی‌های ما و سایر کشتی‌ها در دریای سرخ و خلیج عدن نیست، بلکه پیام بسیار روشنی هم به ایران می‌فرستد، چرا که حوثی‌ها از سوی ایران تامین مالی و حمایت می‌شوند. آنها نیروی نیابتی ایرانند. پس وقتی ما حوثی‌ها را هدف قرار می‌دهیم، در واقع به شکلی هدف قرار دادن ایران هم هست و این بخشی از این پیام واضح و شفاف است که یا ایران وارد مذاکره می‌شود یا باید منتظر پیامدها باشد. خود آرش علایی هم از کنگره آمریکا به ما پیوسته، همراه سمیرا قرایی از وزارت خارجه. آرش، با تو شروع میکنم. حرفای سناتور هوون رو شنیدیم که با تو در این باره گفتگو میکرد. دیگر در کنگره چه واکنشی بوده در این زمان کوتاهی که از خبر مذاکرات مستقیم آمریکا و ایران گذشته؟ فرداد همونجور که حتما هم میدونی امروز کنگره آمریکا به شدت درگیر داستان تعرفه ها بود، به خصوص دموکرات ها که بالا و پایین رفتن در کمیته های مختلف و سعی کردن در مورد تعرفه ها کاری انجام بدهند. جمهوری خواهان هم درگیر این داستان هستند بسیار، بنابراین میشود تصور کرد که مسئله جمهوری اسلامی و برنامه اتمیش فعلا جزو اولویت ها در کنگره آمریکا نیست. با این حال صحبت های سناتور هوون رو شنیدید در مورد اینکه حملات به حوثی‌ها چه تأثیراتی خواهد گذاشت بر جمهوری اسلامی و چگونه سیاست خارجی دولت ترامپ در مقابله با حوثی‌ها یک مثالی است برای اینکه چه داستانی برای بقیه گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی اتفاق می‌افتد. مقاله نیویورک تایمز نوشته است امروز و در مورد فورک این د رود صحبت کرده است. حالت چنگال در دوراهی شدن راه، در واقع مثل چنگال که دوراه می‌شود. و الان میگوید نیویورک تایمز که الان موقعی است که قرار است یا داستان به سمتی پیش برود که در عرض یکی دو ماه دیگر ما ببینیم آرایش نظامی در منطقه به شدت
بیشتر می شود و حتی به سمت جنگ می رود، یا جمهوری اسلامی باید با آقای ترامپی دست و پنجه نرم بکند الان در این مذاکرات که یک سری درخواست‌های کاملا حداکثری دارد. الان این چیزهایی که شما در مورد دولت ترامپ میگویید، این که میگویند که هیچ گونه غنیسازی نباید انجام بده جمهوری اسلامی، این حرفایی است که در دولت جورج بوش پسر خیلی از جمهوری خواهان اون موقع میزدن. بازگشت دولت ترامپ بعد از 20 سال و همون داستان نشان دهنده این است که هیچ اعتمادی به جمهوری اسلامی دیگر وجود ندارد در مورد اینکه بخواهد هر گونه برنامه اتمی رو در ایران بخواهد پیش ببرد. حتی در مقیاس کوچک بعضی از مطبوعات میگویند که تاکید بنجامین نتانیاهو هم در سفر روز گذشتهش به واشنگتن همین بوده است، این است که جمهوری اسلامی یه وقت در این مذاکرات بهانه‌ای پیدا نکند، به بهانه مصارف پزشکی یا به بهانه مصارف برای برق بخواهد حالا یک خورده غنیسازی در داخل انجام بدهد. اسرائیلی‌ها معتقدند هیچ غنیسازی در جمهوری اسلامی نباید صورت بگیرد در داخل خاک ایران و الان دولت ترامپ هم این رو خواسته، جزو در واقع خواسته‌های حداکثریش که غنیسازی کاملا باید برچیده بشود. بخش دیگری از داستان‌هایی هم که الان بهش اشاره می‌کنند جمهوری خواهان، مسئله حمایت جمهوری اسلامی از گروه‌های نیابتی است. این رو وقتی می‌ذارید کنار اخباری که میشنوید هر روز در مورد تحلیل رفتن قدرت حماس، در موردی که حتی در مناطقی تحت در واقع نفوذ حماس از تظاهرات به وجود میاد، مردم برای اولین بار ما میشنویم که مردم در مقابل حماس به پا میخیزند، در مقابل جنبش فتح که اون بخش خودگردان فلسطینی رو داره اداره میکنه. میشنویم الان در عراق که گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی دارن سعی میکنن که در ارتش عراق ادغام بشن. و در ادامه هم من امروز از دموکرات ها خواستم سوال بکنم ببینم نظر اونها چیست بعد از اینکه جمهوری خواهان به نظر میاد تمام قد پشت سر پرزیدنت ترامپ ایستادن. از سناتور دموکرات سناتور کریس مرفی از ایالت کنتیکت پرسیدم چه فکر میکنه راجع به مذاکرات بین ایران و آمریکا. به نظر من رئیس جمهور باید اهدافش را با کنگره در میان بگذارد. او به توافقی که در دوره اول ریاست جمهوریش وعده داده بود دست نخواهد یافت. بنابراین راستش را بخواهید من هیچ تصوری ندارم که او فکر میکند دقیقاً قرار است به چه چیزی برسد. احتمالاً بهتر است بیاید و کنگره را در جریان بگذارد. منظورم این است که او وارد انواع مذاکراتی می شود که به جایی نمیرسند و هیچ هدف مشخصی هم ندارند. این هم میتواند یکی دیگر از همان موارد باشد. سمیرا، در داخل دولت هم واکنش کم نداشتیم. مایک والتز حرف از مذاکرات زده و کم و کیفش. چه میدونیم در مورد اینکه چطور خواهد بود این بخش اول مذاکرات روز شنبه در مسقط؟ فرداد، نکته الان همینه که میگی بخش اول مذاکرات، اتفاق بسیار مهمی که چند دقیقه پیش در جریان کنفرانس خبری وزارت خارجه افتاد همین عبارت مذاکره بود. در کمال تعجب سخنگوی وزارت خارجه خانم تامی بروس گفت که روز شنبه مذاکره اتفاق نخواهد افتاد و یک دیدار خواهد بود. یعنی گفت که اینها نگوشیشن نیست و این تنها یک میتینگ است که از اونجا به بعد خواهند دید که به کدوم سمت خواهد رفت. مسیری که پیش روی ایالات متحده است در برابر جمهوری اسلامی. به نظرم این خیلی صحبت مهمی بود. قبل از تامی بروس خانم لویت سخنگوی کاخ سفید هم کنفرانس خبری داشت. او هم خب ازش راجع به ایران بسیار پرسیدند. او هم در بخش افتتاحیه کنفرانس راجع به ایران صحبت کرد. خانم تامی بروس هم به همین ترتیب. اما تا الان صحبتایی که تامی بروس کرد به ویژه این نکته که اسم آنچه شنبه رو خواهد داد رو مذاکره نمیگذارند و تنها یک دیدار دارند توصیفش میکنند حائز اهمیت است. اگر نگاه بیاندازیم به کنفرانس خبری وزارت خارجه، در اونجا سوالات بسیار فراوانی پرسیده شد، از جمله این بحث مذاکره مستقیم و غیر مستقیم که رئیس جمهوری آمریکا خیلی روشن گفت که ما روز شنبه مستقیم صحبت خواهیم کرد. آقای عراقچی باز دیروز آمد گفت غیر مستقیمه. امروز هم در واشنگتن پست مقاله‌ای رو منتشر کرده و به روشنی میگه اینها غیر مستقیمه، ما اصرار داریم که غیر مستقیم باشه. این برای ما تاکتیک نیست، این بازتاب دهنده یک ایدئولوژی نیست که ما نمیخوایم مستقیم مذاکره کنیم، بلکه یک انتخاب راهبردیه که ریشه در تجربه داره و این رو از خانم لویت پرسیدند و خیلی روشن گفت مذاکرات مستقیمه. صحبت‌های مهم دیگری هم کرد. فرداد بریم بخش از صحبت‌های خانم لویت رو بشنویم.
رئیس جمهور گفتن گفتگوهای مستقیم با ایران از روز شنبه خواهد بود، اما جزئیات اون رو البته به دلایل امنیتی نمیتونیم بگیم. میدونیم که آقای رئیس جمهور تحریم‌های فلج کننده ای رو بر ایران اعمال کرده. الان هم صراحتاً دو گزینه رو در اختیار ایران گذاشتن، یا اینکه از طریق توافق دیپلماسی پیش برید، یا اگه به توافقی که موارد مورد نظر ما توش هست نرسیم، این تبعات بسیار وحشتناکی براشون خواهد داشت. فرداد، الان اتفاقی که افتاده در ایالات متحده، این کنفرانس های خبری، نکاتی که مطرح شده صبح قبل از اینکه این کنفرانس ها برگزار بشه، آقای والتز آمد مجدداً از این صحبت کرد که برنامه هسته ایران به کل باید کنار بره. این چیزیه که مورد قبول ایالات متحده است. آقای نتانیاهو ویدیویی داد بیرون و باز به این اشاره کرد که به کل برنامه هسته ایران باید بره کنار و اصلا آمریکایی‌ها باید نظارت بکنند، باید اجرایی بکنند، پیاده کردن کامل برنامه هسته ایران. باز به بحث لیبی اشاره کرد. روز گذشته در جریان کنفرانس خبری آقای نتانیاهو باز بین صحبت‌های آقای ترامپ به این بحث لیبی اشاره کرد که آقای عراقچی هم در اون مقاله واشنگتن پستش یک جوابایی به نظر میرسه که با آقای نتانیاهو داده باشه. و بعد در کنفرانس‌های خبری دو نکته مهمی که فهمیدیم، یکی از سمت کاخ سفیده که این مذاکرات مستقیمه، به رغم آنچه که جمهوری اسلامی همچنان اصرار داره که اسمش رو بگذاره غیر مستقیم. در کنفرانس وزارت خارجه هم نکته که فهمیدیم اینه که این یک دیداره و نه مذاکره. چرا این اهمیت داره؟ برای اینکه اگر که این یک دیدار باشه، یعنی یک ساختار، یک فریم ورک، یک چارچوبی برای صحبت ها یا مذاکرات هنوز تعیین نشده، هنوز در مراحل بسیار ابتدایی است. قرار هست که از سمت ایران آقای عراقچی بیاد، از سمت ایالات متحده نماینده ویژه آقای ترامپ در امور خاورمیانه استیو ویتکاف که این هم تایید شده از سمت دولت آمریکا او باشه، هم رو ببینند. آمریکایی‌ها میگن مستقیمه، ایرانی‌ها میگن غیر مستقیمه. از اونجا ببینند که آیا راهی وجود داره که اون چه که ایالات متحده دنبالش هست بخواد عملی بشه یا نه. اگر نه، به گفته خانم لویت، اگر بخوام از اصطلاحات خود او استفاده کنم، جمهوری اسلامی به خاک سیاه خواهد نشست. یعنی براشون بسیار روشنه که این دو گزینه رو پیش روی خودشون دارن. باز خانم بروس هم به این اشاره کرد. ممنونم از هر دوی شما. آرش علایی در کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه با ما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن با ماست. پیش از هر چیز آقای طالبلو، آیا غافلگیر شدید از اینکه رئیس جمهوری آمریکا حرف از این زد که مذاکرات مستقیم با تهران شروع شده؟ ممنونم از دعوتت فرداد خان. ببین، بحث مستقیم و غیر مستقیم و مذاکره یا ملاقات به کنار، ولی اگه ما گوش نمیدادیم تو این سالهای سال، فرض کن اگه بریم کمی عقب‌تر، مثلا به انتخابات ریاست جمهوری 2016 یعنی به اون رجوع کنیم، میدیدیم که خود آقای دونالد ترامپ از اون موقع تا به حال میگفت که ایشون دنبال یک قراردادی بسیار بهتری از برجام بود و راه حلی که ایشون طی کرده بود و گفت اون ارجحیت داره فشار حد اکثریه که بتونه از طریق اون یکی ابزار، یعنی از طریق دیپلماسی، یک قرارداد بهتری رو به دست بیاره. یعنی بنابراین ما به عنوان تحلیلگر یا اونایی که در حاشیه بحث، یعنی پالیسی میکر، یعنی سیاستگزار رسمی نیستیم، میبایستی در طول این سالها به این حرفای متعدد خود فرد دونالد ترامپ احترام میذاشتیم و گوش میدادیم و اهمیت بسیار سنگینی روی اون سیاستی که ایشون میخواست ارائه کنه علیه جمهوری اسلامی اهمیت بذاریم، به جای اینکه ما مثلا برفرض نظر خودمون رو به سیاست ایشون اعمال میکردیم. یعنی بنابراین اونایی که به عبارت دیگر در شک و تردیدی بودن، اونایی بودن که در طول این 8 الی 10 سال به حرفای ایشون گوش نمیدادند. الان یک نگرانی به خصوص در بین اپوزیسیون به وجود آمده آقای طالبلو که این مذاکرات با جمهوری اسلامی شاید یک نفس تازه‌ای به حکومت تهران بده. خود شما دیروز در نشستی بودید که سازمان شما هم ترتیب داده بود به همراه نفتی که در اونجا شاهزاده رضا پهلوی حرف از این میزد که نه با جمهوری اسلامی باید مذاکره کرد و نه الزاماً روی نظامی راه حل هست. راه حل سومی پیشنهاد داد که قدرت بیشتر دادن به مردم ایران اون رو
توصیف میکرد. چقدر فکر میکنید که واقعا این مسیری که آقای ترامپ پیش گرفته میتونه نفس تازه به جمهوری اسلامی بده و چقدر برای نهادهایی که به دنبال سرنگونی حکومت تهران هستن ممکنه کار رو دشوارتر کنه؟ این سوال اساسیه و واقعا بستگی داره به این اهداف خود دونالد ترامپ، یعنی دنبال چه نوع قراردادی با جمهوری اسلامی هست. یعنی فرض کن ایشون اگه دنبال فقط احیای برجام یا اصلاح کوچیک برجام، خب طبیعتاً اون نه فقط مانع ایجاد میکنه واسه منافع ملی آمریکا و برعکس اتفاقا هم میتونه روحیه ایجاد کنه واسه خود نظام و قدرت مردم رو تضعیف کنه با تحریمایی که قرار مثلا بر اساس اون قرارداد لغو کنه یا اساسا کنار بذاره. اگه ایشون مثلا یک گامی فراتر ببره و مثلا اون حرفایی که آقای مایک والتز چندین بار به رسانه‌های غربی گفته که مثلا اهداف ما برچیدن کامل برنامه هسته‌ای، یعنی فقط کنترل تسلیحاتی نیست ولی خل سلاح کامله، خب اون میتونه یک اهدافی باشه که همخوانی بسیار میتونه داشته باشه با فشار حداکثری و حمایت حداکثری. و به عنوان یه فرد ایرانی تبار من یه خورده فراتر برم با اجازهتون بگم، با قرارداد یا بی قرارداد، با جنگ یا بی جنگ، با حضور نظامی در منطقه یا بی حضور نظامی منطقه، دولت چپ بیاد سر کار تو اسرائیل یا راست، دولت چپ بیاد سر کار تو آمریکا یا راست، وظیفه این افراد ایرانی تبار هست که مخصوصاً دلسوزن به موضوع کشور جدیشون که این سیاست حمایت حد اکثری رو وارد مناقشات سیاسی، وارد بحث ها ببرن و اونم اهداف ما بود دیروز در بنیاد دفاع از دموکراسی یا در کنار دوستان گرامیمون در سازمان نفتی. آقای طالبلو، دیروز تا همین ساعت‌ها سوال بزرگ برای بسیاری این بود که آیا ایران و آمریکا مذاکره خواهند کرد یا به سمت رویارویی میرن. الان که حرف از مذاکره، به خصوص مذاکره مستقیم دست کم از سمت آمریکایی‌ها مطرح شده، برآورد شما چه هست؟ آیا به نتیجه‌ای خواهد رسید این مذاکرات یا امتیازاتی که ایالات متحده آمریکا و شاید تا اندازه اسرائیل میخواد اونقدر بالاست که در نتیجهش این مذاکرات محکوم به شکسته؟ ببینید اصلا نظر شخصی و فردی من رو که میگم اساسا مذاکره لازم نیست یا معیار یا ابزار خوبی نیست و بذاریم کنار، فقط مثلا در قالب خود آنچه که خود فرد دونالد ترامپ و دولت ایشون گفته رو ما الان پیش ببریم. بر اساس اون محور به نظر من وارد مذاکره شدن با جمهوری اسلامی کار رو بسیار سخت‌تر و پیچیده‌تر میکنه واسه ایشون. چرا؟ ایشون فقط 4 ماهه، یعنی دونالد ترامپ فقط حدوداً 4 ماه، 3.5 ماه، 4 ماهی که برگشته سر کار و این تحریم‌های فشار حداکثری رو حدوداً 2 ماه و نیمه که قانوناً برگردونده. بنابراین اگه میخواد واقعاً عقب بره، یعنی اون 4 سال خسارت و صدمه‌ای که سیاست خارجی دولت جو بایدن در رابطه با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران رو پیاده کرده بود رو پاک کنه و برگرده به اون سیاست موفق 14 ماه الی 16 ماه خودش که فشار حد اکثری بود، بیشتر زمان نیاز داره و من به نظر من بایستی نظام رو از زاویه نظامی، اقتصادی، سیاسی حتی روانی ترسوند و به نظر من فقط یک پالایشگاه چینی رو تحریم کردن کار مثبتیه، ولی به نظر من اون لورج رو و اون بازدارندگی رو به اندازه کامل ایجاد نمیکنه که واقعا سوار این روند مذاکرات باشه و بتونه به راحتی جمهوری اسلامی ایران رو به زانو در بیاره. ممنونم. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد و رئیس بخش ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن دی سی با ما. در همین حال وبسایت نور نیوز نزدیک به شورای عالی امنیت ملی درباره مذاکرات ایران و آمریکا نوشته برخلاف فضاسازی‌ها، زمان و مکان مذاکرات غیر مستقیم عراقچی و ویتکاف در عمان نه از سوی ترامپ بلکه توسط ایران تعیین و از طریق عمان به طرف آمریکا اعلام شده و ابتکار عمل در اختیار تهران بوده. عباس عراقچی هم همونطور که پیشتر اشاره شد گفته شکل مستقیم یا غیر مستقیم مذاکره از نظر او در درجه اول اهمیت نیست. که مذاکره شکلش مهم نیست، مستقیم یا غیر مستقیم. من توضیح میدم البته.
به نظر من اون چه که اهمیت داره مؤثر بودن یا غیر مؤثر بودن مذاکرات هست، جدی بودن یا جدی نبودن طرفین در مذاکرات هست، نیات طرفین در مذاکره هست و اراده برای رسیدن به یک راه حل. سارا کرمانیان، کارشناس روابط بین‌الملل از برایتون، و جابر رجوی، تحلیلگر سیاسی به ما پیوستن. خانم کرمانیان، این که جمهوری اسلامی حرف از عدم مذاکره میزد اول، بعد حرف از مذاکره غیر مستقیم میزد و الان به نظر میرسه که دیفکتو پذیرفتن مذاکره مستقیم رو، چقدر نشانه این هستش که این فشارهای حداکثری دولت ترامپ روی تغییر رویکرد جمهوری اسلامی در مذاکرات اثر گذاشته؟ سلام میکنم خدمت شما، مهمانتون و بینندگان برنامه‌تون. من فکر میکنم که خب جمهوری اسلامی در یک موقعیتی الان در تاریخ خودش به سر میبره که خیلی واضحه که بقاش گره خورده به اینکه بخواد به یه شکلی از سازش با آمریکا حالا در نهایت بخواد به توافقی برسه و در نهایت پالس هایی هم که داره از اون بر میگیره به نظر من اینطوری هستن که در واقع این چراغ سبز دارن به جمهوری اسلامی نشون میدن که اگر که حاضر باشه با شرایط آمریکا کنار بیاد، راه اینجا برای اینکه بخواد بقای خودش رو تثبیت بکنه هست. بنابراین خب فشارها کار کردن، حالا هم فشارهایی که در این چند روز اخیر وارد شدن و هم به طور کلی، یعنی بعد از اینکه حزب الله زده شد و ایران یکی از بازوهای نیابتی خیلی اصلی، در بازو نیابتی اصلی ایران در منطقه بسیار ضعیف شد، از همون موقع هم طرح این بود که برنامه بعدی زدن حوثی‌ها خواهد بود و بازوهای نیابتی دیگر ایران به ترتیب به سراغ اونها خواهد رفت و همه خاطر منظرم این ذره بدیهیه الان که ایران تحت فشار قرار گرفته. ولی خب صحبتی که وجودی این یه مقداری از این به نظر من رجزخوانی هایی که داره میشه حول مستقیم یا غیر مستقیم بودن مذاکرات، یه میزان زیادیش به این برمیگرده که هر دو طرف به نوعی الان دارن یه ذره با نمایش قدرت درگیرن دیگه. یعنی اگر که آمریکا هم اگر که بخواد در واقع از اول می‌خواست اینو بپذیره که شکل مذاکره اصلا براش اهمیتی نداره، به نوعی انگار توپو در زمین، انگار آب آسیاب ایران ریخته بود، به نفع ایران داشت عمل می‌کرد. ایران هم از اون طرف اینو، یعنی هر دو طرف مجبور بودن تا یه جای این بازی رو که انگار و این یه ذره سخت می‌کرد که بخواد حتی سوق این که اصلا کی الان این وسط داره در واقع مذاکره مستقیم غیر مستقیم میانجی وجود داره یا نداره. ولی خب به هر حال ایران اون قدرتی هست که در موضع ضعف هست و در نهایت اونه که به این سمت میره که بخواد تا یه حدی یه باجی در مورد شکل مذاکره حداقل به آمریکا بده. آقای رجبی، در این مدت بسیار شنیدیم که خیلی ها این موضوع مذاکره رو با قطعنامه 598 و جام زهر نوشیدن بنیانگذار جمهوری اسلامی مقایسه کردن. الان که این فشارها به اینجا رسیده، به نظر میسه که تهران داره مستقیما دست کم اونطوری که طرف آمریکایی میگه مذاکره میکنه و از حرفای طرفای آمریکایی و اسرائیلی به نظر میسه که درخواست خیلی حد اکثری دارن، چیزی شاید شبیه به توافق با لیبی. آیا این جام زهر تبدیل به جام سم داره میشه برای رهبر جمهوری اسلامی؟ درود بیکران. آقای فرداد، معلوم نیست واقعا، از اطلاعات عیان رو نگاه بکنیم موضوع خیلی عجیبه. ببینید شما اگه یه نگاه بکنید، علی خامنه‌ای اعلام میکنه مذاکره نباید بشه، عاقلانه نیست، دلیل تجربه، و بعد اصلا صحبت از مذاکره رو میکنه. کسان دیگه میگن ما بعد در شرایط مثلا تحت فشار مذاکره نمیکنیم، پیش شرط میذارن، و بعد یهو میاد ترامپ دست رو میکنه میگه نه قراره یه سری مذاکرات پیش بیاد، اول رد میکنن. این همینی که اون طرف اون درخواست‌هاشو مطرح میکنه قبل از مذاکره و جمهوری اسلامی میپذیره که بره بشینه صحبت بکنه در مورد همینا. حالا کاری نداریم مستقیم غیر مستقیم اینا رو بذاریم. همین الان جام زهر رو نوشیده، همین الان تمام شده. یعنی الان یه کسی میاد میگه که شما باید این کار رو انجام بدید، آیا میاد انجام بدید یا نه؟ حالا شما میرید مذاکره میکنید. پس این مشخصه جمهوری اسلامی خطر رو درک کرده، پیام رو رسیده بهش. کم نیست که چند روز قبل خامنه‌ای به روز میرسه میاد میگه مذاکره نمیشه. ما که اعتقاد نداریم که مثلا خامنه‌ای گفت مذاکره نباید بکنید، حالا عراقچی تصمیم گرفت مذاکره کنه. این شکلی نیست که حتما خامنه‌ای اجازه این کار رو داده، حتما اون نفرات رو گذاشته. مسئله اینه که اون احساس خطر خیلی قوی بوده. حالا اون میاد میگه که باید لیبی مدل لیبی بشه، یعنی بذارید رو کشتی تحویل بدید، خیلی اتفاقات نباشه. این میگه ما میریم قبول کنیم مذاکره است. یه نکته هم دقت داشته باشید، اینه که جمهوری اسلامی الان به خودش میگه من میرم اونجا، وقت میگیرم، شروع میکنم مذاکره رو برای
مذاکره میخوام اونجا وقت میگیرم. اما اون طرف ترامپ و اونها دارن این پیام میدن که این پوان رو جمهوری اسلامی دریافت نمیکنه. به نظرم پروسه جام زهر شروع شده، جام سم رو شروع شده، از نرمش قهرمانانه به کرنش قهرمانانه به نابودی داره میرسه. اما اینی که آیا واقعا چقدر صادق باشن، چقدر ترامپ جدی باشه، اون چیزهایی است که دیگه باید وایسیم تا ببینیم چه خواهد شد. دستور کار جلسه و این مذاکرات هم خانم کرمانیان به گمانم مهم است، اینکه چه کیفیتی خواهد داشت. الان سیگنال های مختلفی داره میاد. آقای ترامپ اگر به یاد داشته باشید دیروز در همون جلسه با بنیامین نتانیاهو حرف از این زد که موضوع خیلی ساده است، ما فقط میخواهیم که جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه. اما در صحبت های بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل که در ابتدای همین برنامه هم پخش کردیم، او حرف از این میزنه که یک توافق شبیه لیبی میخوایم، تمام تأسیسات هسته‌ای ایران تحت نظارت ایران باید منهدم بشه. کدام هست به نظرتون اون حداقل و حد اکثری که ایالات متحده خواهد پذیرفت؟ خیلی به تفاوت خوبی اشاره کردی، چون ادبیاتی که ترامپ استفاده کرده بود، کلمه‌ای که استفاده کرده بود مسئله در واقع سلاح هسته‌ای بود، در حالی که نتانیاهو مشخصا از تأسیسات و تجهیزات هسته‌ای به همه چیز اشاره کرده بود. و حالا امروز نشست خبری امروز به نظر می اومد که یکم داره زمزمه‌هایی رو از درون دولت مطرح میکنه، نه به این مفهوم که حالا بشه گفت که نظر قطعی آمریکا الان. به نظر من اون چیزی که از این حالا چیزی که شنیدم راجع به نشست خبری امروز میشد فهمید این نبود که نظر قطعی آمریکا بر این هست، ولی این بود که صداهای در درون دولت آمریکا این رو در واقع دارن مطرح میکنن، یعنی سیگنال دارن به ایران میفرستن که اون هم به تمامی خارج از در واقع از روی میز به کنار ریز، اگر که حاضر نباشن سر اون در واقع مطالباتی که حالا حداقل های ترامپ حداقل با اینها وارد مذاکره بشن که مسئله همین در واقع سلاح هسته‌ای بود. من فکر می‌کنم که یه چیزی که باید در نظر داشت اینه که به هر حال درسته که آمریکا و اسرائیل در واقع نزدیک بر سر اینکه ایران نباید به سلاح هسته‌ای دسترسی پیدا بکنه قطعا موافقن، ولی در نهایت سیاست‌هاشون در قبال ایران و آینده ایران الزاماً یکسان نیست و به تفاوت‌های و تضاد منافعی هم که اینها ممکنه داشته باشن در منطقه توجه بکنیم، برای اینکه ببینیم تا کجا ممکنه اون ادبیاتی که در واقع نتانیاهو استفاده کرده در نهایت تعیین کننده باشه 100%، نه اینکه بگم اون از کاملاً به کنار از بازی. اگر که ایران بتونیم، دو تا سناریو اینجا وجود داره دیگه، یا اینکه جریان‌های سازشکارتری از درون جمهوری اسلامی حاضرن در واقع مذاکرات رو پیش ببرن با آمریکا. حالا داستان سناریوی لیبی رو راستش من خیلی محتمل نمیدونم به دلایل زیادی، ولی فکر میکنم که به هر حال یا پیش میبرن این مسئله رو با آمریکا و در این حال با آمریکا این لورج رو میدن، یعنی این که بخواد این حق برای آژانس انرژی هسته‌ای بهش احترام گذاشته باشه که باید در واقع اینها مدام و مستدام کنترل بکنن تأسیسات هسته‌ای ایران رو، این خودش یک جور کرنش کردن نسبت به قدرت آمریکا دیگه. تو این همه سال که جمهوری اسلامی داشته اخلال می‌کرده در و کارهای در واقع آژانس‌هایی که می‌خواسته نظارت بکنه و اطلاعات درست داده نمی‌شد یا هر چیزی، خود همین یه شکلی از در واقع نمایش قدرت بوده که به نظر من این که بتونن حتی این امتیاز از ایران بگیرن که سلاح هسته‌ای نیست و این بازرسایی‌های مدام داره انجام میشه یا حالا به هر شکلی که قراره باشه به توافق برسن، خودش یک میزانی نشون میده که جمهوری اسلامی یک عقب نشینی خیلی جدی کرده که در کنار این بذاری بشه که بازوهای نیابتیشو از دست داده. به نظر من یه میزان زیادی اصلا حداقل در مورد مسئله سلاح هسته‌ای، حالا تنها محور مذاکرات هم که مسئله سلاح هسته‌ای نیست، به اون پاسخ داده شده. ولی در نهایت یک سناریو اینه دیگه که با یکی از مثلا حالا با جریان‌های نرم‌تر داخل نظام میتونن به یک توافقی برسن، یا اگه نشه و در موقعیت مثلا حالا خلأ قدرت قرار بگیرن، منافع آمریکا به نظر من بیشتر در این راستاست که بخواد یک جریان مرکزگرای در واقع حالا همسوتر با منافع آمریکا بیاد اونجا سر کار بذاره، ولی در این حال همین معنیش اینه که در جغرافیای ایران و در این فلات ایران به اصطلاح یه قدرتی بخواد شکل بگیره که ابزارهای ژئوپلیتیک منطقه خودش حالا بخواد به یه شکل دیگه‌ای باز تعریف بکنه و به عنوان یه قدرت نظامی و اقتصادی دیگه بخواد مطرح بشه، خود همین برای اسرائیل تهدیدی هست، چون به هر حال اینها رقبای منطقه‌ای هم محسوب میشن. به همین خاطر به نظر من در نهایت در مورد سرنوشت ایران اگر که همچین اتفاقی بیفته ممکنه تضاد منافعی وجود داشته باشه و برای ولی اون جایی که هر دو تا اینا به نظر من با هم توافقی دارن اینه که یک جمهوری اسلامی تضعیف شده و تحت کنترل
اون نقطه‌ای هست که به نظر من نقطه سیف تری هست برای اینکه بخواد منافع آمریکا و اسرائیل رو با هم مطرح بکنه. و حالا اگر فرصت باشه صحبت سر این که چرا اصلا آمریکا به نظر من نفت داره، چون یه میزانیش هم مثلا برمیگرده به مسئله ترکیه دیگه، اینکه الان ترکیه داره در منطقه قدرتی در واقع علیرغم اینکه متحد ناتو بوده، متحد آمریکا بوده، ولی در کیس سوریه و منطقه قفقاز و آذربایجان و همه اینها نشون داده که در خیلی موقعیت‌های تاریخی دیگه، ولی الان میشه گفت که همه اینا به یه نقطه در واقع تلاقی رسیدن که نمیتونه الزاما شریک خیلی در واقع قابل اعتمادی همیشه برای آمریکا باشه. لزوم این که بخواد در جغرافیای ایران نیرویی باشه که در واقع فلات ایران بخواد دولتی حاکم باشه که اون هم نخواد کاملا بر ضد منافع ایران باشه، منافع در واقع آمریکا باشه رو بیشتر میکنه، ولی در عین حال هم نشون میده که چرا باید این قدرت‌ها همه کنترل شده باشن دیگه، چون حتی یه قدرتی مثل ترکیه که سالها متحد ناتو بوده هم نمیشه به هیچ عنوان گفت که این در واقع همواره سرسپرده در واقع خودشو عامل این نمیدونه، عامل در واقع برقرار شدن منافع اونها در منطقه که الزاما تعریف نمیکنه. به نظر من این که بخوان یه دولتی رو بیارن، بخوان این بازی رو در ایران بکنن که ندونن نتیجهش چی میشه، برای هر دو طرف خطرهایی داره، ولی تضعیف ایران و یک دولت کوچیک در واقع جمهوری اسلامی تضعیف شده رو اونجا بخوان بذارن، منافع هر دو طرف فعلا برطرف میکنه، برآورده میکنه. آقای رجبی، در روابط تهران و واشنگتن بارها نکته یا مثال چماق و هویج مطرح شده. در این مورد خاص به نظر میسه که چماق بسیار بزرگتر بوده، هویج چندانی دیده نشده، تا جایی که بالاخره جمهوری اسلامی زیر همین فشار چماق بسیار بزرگ به مذاکره تن داده. آیا فکر میکنید که زیر همین فشار حداکثری واقعا جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ایش رو اونطوری که آقای نتانیاهو میگه حاضر هست کاملا کنار بذاره، و اگر کنار بذاره چه چیزی از جمهوری اسلامی باقی خواهد ماند؟ آقای فرداد، فکر کنم یک مدل جدیدی تعریف شده دیگه، هویجی وجود نداره، باید چماق رو انتخاب بکنه کدوم چماق رو به سرش بکوبن، چون خب چماق‌های زیادی رو بر سر منطقه کوبید، بر سر امنیت بین المللی، خب خیلی اتفاقات زیادی شد دیگه. همین الان این غول بیشاخ و دمی که درست شده، این گروه‌های جمهوری اسلامی خب الان دیگه خیلی شاخ و دمش زده شد و الان خطری که هزینه‌ای که تحمیل کرده بود اون دیگه جمهوری اسلامی رسیده به جایی که حالا چماق رو انتخاب بکنه. اما واقعا این که از جمهوری اسلامی چی میمونه؟ دو تا نگاه وجود داره، دقت بکنیم. این چیزی که به درد مردم ایران میخوره، این رو مردم ایران الان چی براشون مهمه؟ مهم اینه که آیا این اتفاق تأثیر بر زندگی کوتاه مدت و یا بلند مدت اونها میگذاره یا نمیذاره. در کوتاه مدت بله شاید بگن مذاکره میشه دلار اینها، اما حتما مذاکره به نتیجه نمیرسه. من اینو قطعا اینجا میگم، مطمئنم مذاکره به نتیجه نمیرسه و اون موقع تازه هزینه بیشتر رو جمهوری اسلامی مردم ایران پرداخت کنن، چون جمهوری اسلامی صادق نیست. از اون ور اینیه که موضوع خیلی جدی شده، رسیده به اینی که باید نتیجه گیری اتفاق بیفته. الان رسیده به جایی که جمهوری اسلامی و علی خامنه‌ای و ساختار این چیزی که ساختن در این سالها باید انتخاب بکنه که باید واقعا تغییر بکنه که بعید تغییر بکنه، یا اینی که مثلا دیگه اون گزینه‌های دیگه میانه. علی خامنه‌ای دنبال اینه که همون نه جنگ میشه نه مذاکره رو با مدل‌های دیگه ببره جلو، اما این اتفاق نمیافته. چیزی که در بلند مدت اتفاق میفته، به نظرم دنیا داره تلاش میکنه که جمهوری اسلامی و جای دیگه بگوید که ما میخوایم یک شانس دیگه به مذاکرات بدهیم، میخوایم به دیپلماسی یک شانس دیگه بدهیم. اما اینی که اینها هم نتیجه میرسه که آیا این شانس موفقیت آمیز باشه جای سوال داره، چون اون طرف علی خامنه‌ای نشون داده که این اتفاق افتادنی نیست. برای اینکه حالا وقت نشه من در حد 30 ثانیه این رو باید خیلی مشخص و واضح گفته بشه که امروز در جهان واقعا داره یک نظم نوین شکل میگیره. نظم نوین دیگه خیلی موضوع اون سلاح هسته‌ای نیست، موضوع ساختار جمهوری اسلامیه که سلاح هسته‌ای جزء اونه. جمهوری اسلامی آیا واقعا بره سر میز مذاکره؟ اون نگاه دوم اینه، به خاطر حفظ حکومت اسلامی که از نظر اونها اوجب واجباته، بگه من همه کاری انجام میدم. این هم یه نگاه احتمال داره، اما تجربه ثابت کرده که نه، جمهوری اسلامی بیشتر سراغ مخفی کاری خواهد رفت.
ممنونم از هر دوی شما، جابر رجبی تحلیلگر سیاسی و سارا کرمانیان کارشناس روابط بین‌الملل از برایتون بریتانیا. در شرایطی که بحث مذاکره تهران و واشنگتن پررنگ‌تر از احتمال حمله نظامی آمریکا به ایران شده، معاون وزیر خارجه روسیه میگه در صورت حمله ایالات متحده مسکو نباید از تهران حمایت نظامی کنه. آندری رودنکو گفته در صورت این اتفاق روسیه ملزم به ارائه کمک نظامی به تهران نیست، اما تمام اقدامات رو برای حل مناقشه و رفع تنش‌ها انجام میده. او همینطور گفته روسیه، چین و جمهوری اسلامی در حال حاضر در مسکو مشغول بررسی سناریوهای بعد از مذاکره تهران و واشنگتن هستند. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو با ماست. آقای بخشیده، به نظرتون یک اظهار نظر تنها توسط یک مقام حالا نسبتاً ارشد وزارت خارجه روسیه است یا واقعاً این رویکرد مسکو است در صورت روی تهران و واشنگتن؟ با درود خدمت شما. من فکر می‌کنم که صحبت آقای رودنکو صحبت قابل ملاحظه‌ای هستش از این جهت که او این حرف‌ها رو همزمان با تصویب معاهده مشارکت راهبردی ایران و روسیه در مجلس دومای روسیه در یک سخنرانی علنی در پارلمان روسیه مطرح کرد. به نظر من پیام مستقیمی داشت به ایالات متحده که اگر در این شرایط حالا همزمان شده با تصویب سند همکاری‌های ایران و روسیه، این به این معنا نیستش که روسیه حمایت میکنه، حمایت نظامی از جمهوری اسلامی. اگرچه ما به سند نگاه بکنیم، در بند 5 این سند مشخصاً بحث توسعه همکاری‌های نظامی مطرح هستش و در اون میگه که طرفین در زمینه تهدیدهای نظامی مشترک و دو جانبه حالا باید رایزنی و همکاری داشته باشن. اما خب پیام مسکو الان کاملا مشخص هستش که روسیه موظف به ارائه کمک نظامی به ایران در صورت حمله از سمت آمریکا یا هر کشور دیگری نخواهد بود، به این معنی که خب خیلی مشخص اعلام کرد که این توافق به معنی یک همکاری معاهده اتحاد نظامی نیستش و حالا فقط روسیه ممکنه که برای ارائه کمک نظامی در صورت حمله، هیچ اجباری وجود نداره، ممکنه حالا بتونه توی زمینه‌های مختلف همکاری‌هایی رو داشته باشه. و فکر میکنید که این اظهار نظری است که صرفاً از سمت روسیه داره میاد یا چیزی است که احتمالاً آمریکایی‌ها در یک تصویر بزرگتر احتمالاً زیر سایه مذاکرات اوکراین و تصویر جمهوری اسلامی در مذاکرات پیش رو از طرف روسیه خواستند؟ من فکر میکنم این در امتداد همون نکته‌ایه که چند وقت پیش در گفتگوی با خود شما هم عرض کردم که یک معامله بزرگی بین روسیه و آمریکا در موضوع بحران اوکراین که شکل گرفته، طبیعتاً بحث کنترل برنامه هسته‌ای ایران و بلندپروازی‌های منطقه جمهوری اسلامی یکی از خواسته‌هایی هستش که طرف امریکایی از سمت روسیه داره. خب با توجه به امتیازهایی که قرار هستش در موضوع اوکراین به او داده بشه، از همین جهت پیام روسیه هم خیلی شفاف هست. همین که روسیه مشخص توی روزهای اخیر اعلام کرد که جمهوری اسلامی مستقیم مذاکره انجام بده با ایالات متحده، دعوت کردش که مذاکره مستقیم داشته باشه و حالا اگر اینها رو بگذاریم مثلا در کنار صحبت‌ها و اظهار نظرات مقامات ایرانی که مثلا مثل خود آقای پزشکیان که حالا میاد میگه که ایران آماده مذاکره هستش اما به هر قیمتی نه، اینجا روسیه داره این پیام رو، این سیگنال رو خیلی شفاف میده که یه خورده نسبت به قیمتش هم حالا تجدید نظر بکنید، چون اگر فکر کردین که قرار باشه درگیری نظامی شکل بگیره که حالا از نگاه آقای رودنکو خیلی هم دور از ذهن میتونه نباشه، اینجا روسیه هیچ در واقع تعهدی نداره که بخواد از ایران حمایت بکنه و این نشون میده که خب جمهوری اسلامی چقدر میتونه در یک انزوای جدی قرار بگیره اگر نخواد با ایالات متحده یک مذاکره سازنده‌ای رو دنبال بکنه که حداقل آقای ترامپ راضی از اون مذاکرات خارج بشه. ممنونم از شما. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو با ما.
نیوزویک میگه در سوریه گروه نیابتی جدیدی به نام اولی البس وابسته به جمهوری اسلامی شکل گرفته و اعلام کرده در برابر آمریکا، اسرائیل و ترکیه ایستاده. بنا به این گزارش این گروه بعد از سقوط بشار اسد ایجاد شده و به خبرنگار نیوزویک گفته هدفش مقابله با محور شر جهانیه. دفتر سیاسی این گروه با انتقاد از حمایت آمریکا از اسرائیل و ترکیه، واشنگتن رو عامل هرج و مرج جهانی دونسته. تروسکه صادقی روزنامه‌نگار از پاریس با ماست. خانم صادقی، چه بیشتر میدونیم در مورد این گروه، پشتیبانانش و اینکه چقدر واقعا الان روی زمین نفوذ داره؟ ببینید، مسئله اینه که بعد از سقوط رژیم اسد 3 گروه در سوریه تأسیس شدن که به هر حال برخی از 2 تا از اونها عملیات‌های ویژه‌ای رو انجام دادن. لیوادر از ساحل به رهبری مقداد فتحی از افسران بشار اسد بود. بعد از اون گروه مجلس العسکری لتحریر سوریه به رهبری قیاد کلا، اون هم از افسران رژیم اسد بود. حالا از ژانویه 2025 یعنی همین 3-4 ماه پیش این گروه اولی البس تشکیل شده که رهبرشون مشخص نیست، ولی به هر حال با توجه به بیانیه هایی که دارن منتشر میکنن، این نمادی که دارند، این رو به ما یعنی یک بازوی مسلح مشابه همون نمادهایی که باقی گروه‌ها حزب الله لبنان، حزب الله عراق یا حتی برخی دیگر از گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی ایران داشتن، یا حتی شعاری که اونها دارن میدن، شعارهای ضد اسرائیلی، ضد آمریکایی، و از طرف دیگه به هر حال مسئله دیگری که وجود داره اینه که خودشون رو در امتداد جبهه مقاومت معرفی کردن. این گمان رو بسیار تقویت میکنه که این گروه هم جزو گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی ایران و از سوی سپاه پاسداران داره حمایت میشه. مسئله‌ای که مهمه اینه که خب هر سه این گروه‌ها درست در زمانی در سوریه تأسیس شدن که یک خلأ قدرت در سوریه وجود داشت. اما اگر این رو نکته رو هم در نظر بگیریم، به خاطر اینکه در چند ماه گذشته تأسیس این گروه در سوریه در سطح رسانه‌ای واکنش‌های بسیار زیاد رو به دنبال داشت و برخی این رو صرفاً پروپاگاندای اخوانی‌ها علیه جمهوری اسلامی ایران معرفی می‌کردن، ولی به هر حال آقای فرزاد ما می‌دونیم که جمهوری اسلامی در یک دهه گذشته الگوی تأسیس گروه‌های نیابتی منعطف و محلی رو در پیش گرفته. درسته که در حال حاضر به خاطر نیابتی‌هاش در عراق و به خاطر نیابتی‌هاش در یمن تحت فشار آمریکا قرار گرفته و به مرحله رسیده که شخصی مثل علی خامنه‌ای بیاد بگه که ما نیروهای نیابتی نداریم. ولی خب در افکار عمومی در منطقه این کاملا تایید شده است که جمهوری اسلامی ایران میتونه از این گروه‌ها رو حمایت بکنه. کافیه که فقط ایدئولوژی به اونها منتقل بشه، تأمین مالی بشن، حمایت لوجستیکی بشن و از این گروه‌ها برای به هر حال اهداف خودش در منطقه استفاده بکنه، پیام رو به بازیگران منطقه منتقل بده، چه آمریکایی ها، چه اسرائیلی ها، چه کشورهای عربی و حتی ترکیه، همونطور که شما هم بهش اشاره کردید که این گروه به نیوزویک گفتن که حالا یکی از کشورهای منطقه ترکیه هم هست. مسئله دیگری که بسیار مهمه اینه که در واقع در رابطه با این گروه اینه که اونها در جنوب سوریه فعالیت زیادی دارن، یعنی در نزدیکی جولان. به نظر میاد که جمهوری اسلامی از این گروه داره استفاده میکنه برای تهدید اسرائیلی ها. در حال در ماه‌های گذشته اسرائیل اعلام کرده که در جولان باقی میمونه، قصد نداره که اون منطقه رو ترک بکنه. نکته‌ای که حائز اهمیت اینه که این گروه در اونجا شعارهای ضد اسرائیلی میده، حتی گفته که در قنیطره علیه اسرائیل هم عملیات‌های انجام دادن اگرچه تکذیب شده بود. ولی به هر حال به نظر میرسه که جمهوری اسلامی ایران میخواد این پیام رو به اسرائیلی ها برسونه که گروهی مثل اولی البس میتونه باعث ایجاد بی‌ثباتی یا ناامنی در مناطق مرزی شما بشه همچنان، یا حتی این امکان هم وجود داره در این شرایط فعلی از این گروه استفاده بکنه برای اینکه امتیازاتی بگیره. به هر حال جمهوری اسلامی در سالهای گذشته بارها از نیابتی‌هاش در سطح کلان دیپلماتیک امتیاز هم گرفته و به هر حال یک تهدیدی هستش در منطقه و این مسئله گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی همچنان ادامه داره. ممنونم از شما. تروسکه صادقی روزنامه‌نگار از پاریس با ما. و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.